گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب ور میداره، امضا میکنه، اعلام میکنه و بعد میگه ما اهل گفتگو هستیم. او ادعا میکنه که ایران منطقه رو به هم زده، در صورتی که این اسرائیل که با پشتیبانی آمریکا در منطقه مردم مظلوم غزه رو، لبنان رو، فلسطین رو، سوریه رو، ایران رو، هر جا رو دلش میخواد بمباران میکنه. پیامبر رو با کتاب که مردم رو از سازمان ملل متحد، اون لاهه که مسئول قوه قضاییه است، دادگاه بین المللی که این رئیس دولت صهیونیستی و نسل کش رو اعلام جرم میکنه و محکومش میکنه، همین رئیس جمهور آمریکا که ادعا میکنه دنبال صلح و آرامشه، از یک جنایتکاری دفاع میکنه که سازمان‌های بین المللی محکومش کردن، اعلام جرم کردن. بعد آمریکا ادعا میکنه ما دنبال آرامشیم. آرامش منطقه رو کی به هم زده؟ چه کسی باعث ناآرامی، کشت و کشتار و نابودی تو منطقه است؟ میگه ما میخوایم مذاکره کنیم. تو اگه اهل مذاکره بودی چرا این غلطا رو میکردید؟ میگه من دلم نمیخواد، ولی تمام راه ها رو در تمام زمینه ها میخواد ببنده، دارو رو، غذا رو، آب رو. غافل از این که یک عمر داره از این کارها میکنه. اگه میتونستن که تا حالا کرده بودن. ما هیچ وقت در مقابل بیگانگان سرخم نخواهیم کرد. ما به دنبال جنگ نیستیم. اینا بودن وقتی ما اولین روزی که میخواستیم به قدرت برسیم شروع کردن در کشور ما، در تهران، اسماعیل هنیه رو ترور کردن، برای اینکه میترسند از وحدت و انسجام ما ایرانی‌ها. رحمت الله و برکاته. مهمانی الله اکبر آمده ام. 13 نفر یاره 313 تا که تو را به دست ما به زمان نهی صاحب زمانی لشکر ما نداری که خادم درباره با شهدا قاسم و نصر الله روز فرج میان پای کاره در گروه های مختلف سرود در کنار شما هستیم. دعوت میکنم از جوش بشد تیز رو هم با خود و گبر همی گردرد به چنگندر آورد و آمد دلیر بر آن نامور تیر باران گرفت روحام را گفتش آمد به گوش خروشید و آمد با پرچم‌های سرنگ زیبایی که بر دوششون گرفتن در جشن بگفتم که خیز ایران عزیز ما
در ذهن مردم و در روحیات مردم این باور رو میخوان تزریق بکنن که ایران ضعیف شده است. بهترین موقع است به اینا ضربه بزنیم، غافل از این که با هدایت داهیانه مقام معظم رهبری و با حضور ملت همیشه در صحنه و فداکار تمام این خوابها را به گور خواهند برد. کسانی که در این ایران ما زندگی میکنند، ترامپ میاد اعلام میکنه که من میخوام بیایم گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب ور میداره، امضا میکنه، اعلام میکنه و بعد میگه ما اهل گفتگو هستیم. او ادعا میکنه که ایران منطقه رو به هم زده، در صورتی که این اسرائیل که با پشتیبانی آمریکا در منطقه مردم مظلوم غزه رو، لبنان رو، فلسطین رو، سوریه رو، ایران رو، هر جا رو دلش میخواد بمباران میکنه. منطقه رو کی به هم زده؟ چه کسی باعث ناآرامی، کشت و کشتار؟ ما هیچ وقت در مقابل بیگانگان سرخم نخواهیم کرد. ما به دنبال جنگ نیستیم. اینا بودن وقتی ما اولین روزی که میخواستیم به قدرت برسیم شروع کردن در کشور ما، در تهران، اسماعیل هنیه رو ترور کردن، برای اینکه میترسند از وحدت و انسجام ما ایرانی‌ها. اینا به دنبال تفرقه‌اند، اینا به دنبال درگیری و دعوان.